قسم به الله که بخت خوبی داری، چون این کلیپ برای تو رسیده است. الله تو را انتخاب کرده است برای دیدن این کلیپ. بهشت را میخواهی صدقه جاریه داشته باشی، پس گنجینه از گنجینه های دنیا در دست توست. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که اگر سنتی از سنت های ما را کسی برای مردم برساند و انتشار دهد و آنها عمل بکنند، ثواب اعمال آنها تا روز قیامت برای این شخص هم نوشته می شود. پس من امروز برای شما حدیثی میگویم، شما هم انتشار بدهید تا اینکه تا روز قیامت ثوابش برای شما هم برسد، ثواب کسایی که به سبب شما عمل میکنند. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید که اگر کسی 3 بار از الله سبحانه و تعالی بهشت را تقاضا بکند، خود بهشت میگوید یا الله او را به من وارد کن. یعنی ببینید، تصور بکنید بهشت تقاضا بکند از الله سبحانه و تعالی که این شخص را به من وارد کن. و اگر کسی 3 بار از دوزخ پناه ببرد به الله سبحانه و تعالی، حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم است که دوزخ به الله سبحانه و تعالی دعا میکند